به نام یزدان پاکسریشت. درود همزبانان و هممیهنان عزیز. امروز یک خبر شوم دارم، یک خبر داغ، یک خبر بد. 2 سال پیش در ولایت مسکو شهر سرپوخو یک کودک تاجیکستانی، یک کودک 5 ساله، یک فرشته بیگناه، یک انسان گوله که نو میخواست که برگ کند، بیرحمانه از دست یک فاشیست، بیرحمانه از دست یک قاتل همجنسگرای کودک بازی به انصاف کشته شد. ولی تا امروز که سجلینی بدبختانه نه آن گناهکار جزا شدید و ولی ادوکت اینها، یعنی پدر مادر این کودک، حمایتگرشان با کدام گناه سیاسی شاید دستگیر کرده شد. البته خلق عادی تاجیک آنچه از دستش می آمد همدردی و در اینترنت، در رسانه ها با دستگیری این انسان و درد خود را گفتن، هم در تاجیکستان و هم بیرون از تاجیکستان. یک چیز دیگر گفتنی هستم که بعضی برادران این انسانی بخت، انسانی که آدمی گناهکار و ملت ندارد و یا میان تمام روس را گناهکار میکنن. البته ملت روس هم در این وقتی که وی خبیدن بسیار همدردی بیان کرد، چون که کودک 5 ساله، انسانی که پدر است، انسانی که رحم دارد و به ملت و هیچ چیز نگاه نمی کند. خودتون میدونید که ملت روس درباره، خصوصا درباره کودک و درباره حیوان بسیار مردم مهربانند. حتی بعضی برادران خیلی بخشش این سخن من درباره کودک بود، ولی از اون تجربه که 2 ساله که من میخونم کامنتر او را حتی میرن پتنت همراه میکنن که رسوم رایخی میکنند و در همون برابر. ولی برادران، خواهران، حتی مردم شهروند روسیه خودشان 13% درآمدشان به حکومت میسپارند. از 2 برابر بعضش از پتنت ما زیادتر میشود. حتی در دولت‌های اسلامی جزیه میدهند که این بسیار ناعادلانه به سوی غیر مسلمان ها گویا که نگاه میکنند و آنها پول زیادی میدهند که در وطن مسلمان ها زندگی میکنند. این در همه دولت است. و این خواهرک خردرویک و خوشرویک ما که او یک نو گلش گفته بود، حتی نمیدونست که چیز در جهان و 5 ساله خیلی خود حتی انسان تصور کرده نمیتوند این کاری بدبختی را. ولی هیچ چیز نمیدونست و که در دنیا چی گپی و بیرحمانه به کدام فریب این انسان و یک گرفت در صندوقش کشت و پاره پاره کرد. اول خیلی بخشش که این سخنهای دغل گذشتگی را من تکرار میکنم، دل شما را اگر کمتر حضور نبی حضور کردم بخشش، چون که در اونجا میبینیم که همه گریانند در اون صحنه‌چه، یعنی در اون دیتسکی پلشتکه، یعنی میدانچه کودکان بازی میکنن. اول پیرزن‌های روس گریه میکنن برای کودک که خیلی بی‌رحمیت و با خانه اکای طلا که فرزند خوشرویه که فرشته زیبایش را از دست داد و با مادر این هویدای خردکک خواهر من همدردی گفتنیم و خواهانیم که در زندگیشان دیگر این رنج نبینند و هیچ کس و هیچ ملت به این بدیها گرفتار نشود. در امان خدا.